برگ دیگری از تاریخ رقم خورده است. جمهوری اسلامی دیگر وجود ندارد. پس از سالها مبارزه مردم ایران آزادی خود را پس گرفتند. وزارت اقتصاد اعلام کرده که تولید ناخالص داخلی سرانه کشور از زمان سقوط جمهوری اسلامی 3 برابر شده است. ارز ایران رسما به جان 10 ارز برتر ایران اکنون پیشرفته‌ترین صنعت نفت جهان را دارد. ایران پیشرفته‌ترین فرودگاه‌های جهان را رونمایی کرده و با تعیین استانداردی این کشور را به یکی از بزرگترین مراکز جهانی ترابری هوایی. ارتش مدرن ایران اکنون قدرتمندتر از همیشه است. از سیلیکون ولی تا تهران استعدادهای برتر از سراسر جهان ایران را برای کار، تحصیل و نوآوری انتخاب می‌کنند. با اقتصادی پررونق و دانشگاه‌هایی در سطح جهانی ایران اکنون به مقصدی برای درخشان‌ترین استعدادها تبدیل شده است.